داشته باشید. در سال 1976 من با شلیک به قلبم اقدام به خودکشی کردم. قبل از رسیدن آمبولانس تجربه‌ای را ادراک کردم که این روزها معمولاً با عنوان تجربه نزدیک به مرگ NDE از آن یاد می شود. من به حضور یک نور درخشان رسیدم و این باعث شد تا زمانی که در آن نور بودم به دانش نامحدود دسترسی داشته باشم. به من گفته شد که می توانم در آن نور بمانم به شرط اینکه بعداً دوباره در زندگی دیگری به دنیای فیزیکی برگردم و تمام آنچه را که مرا به سمت خودکشی کشانده بود همراه با باقی زندگی دوباره تجربه کنم. من گزینه دیگری را انتخاب کردم که به معنی بازگشت به بدن جسمانی فعلیم بود تا دروس زندگی کنونیم را ادامه دهم. به من اجازه داده شد آگاهی آن جهانی را فقط به اندازه نیازم با خودم به زمین بیاورم و به من گفته شد که در ادامه مسیر زندگیم نیز بینش‌هایی کسب خواهم کرد. در نتیجه این تجربه من ناگزیر احساس کردم که باید این آگاهی را بنویسم و ریسمان مشترکی که ادیان جهان را با هم متحد می کند جستجو کنم. در کتاب درس‌هایی از نور برخی از این آگاهی‌های ناشی از تجربه خودم را با برخی از آگاهی‌های مشترک در تجارب نزدیک به مرگ دیگران گردآوری کرده‌ام. صبح روز